خوردن طعام با دست بهتر است یا با این دستیاران آلومینی؟ بعضیا میگویند بهتر است با انگشتانی که خدا داده است استعمال کنیم چون لذت غذا را خوبتر احساس میکنیم، اما بعضی دیگر میگویند ممکن است بر اثر خوردن با دستا یا انگشتان افلاس بیمار شویم. برنامه امروز درباره همین است. خوردن طعام با دست نه تنها خاص مردم تاجیکستان بلکه کشورهای زیادی در جهان است. خود شما هم چی در مهمانی چی در خانه و جشن و مراسم با دست خورده اید و میخورید. البته نه همه نوعی طعام ها را و شما هیچ کسی را در آشخانه در تاجیکستان نمیبینید که بیفشتکس را یا یگان نوعی غذای دیگری غربی را با دست بخورد. در تاجیکستان هرچند اکثریت قاشق و کارد و چنگال دارند ولی بعضی از غذاهای ملی را با دست استعمال میکنند. چرا؟ در منتالیته مردم تاجیک از قدیم آمده است که از همون طبقات بابایی طبقات خانگی استفاده کرده و انا فقط طعام‌های ملی را استعمال میکنند. مثال به مانند قورتاب و شکراب و فطیر مسکه و شوربای خانگی با لوبیا و اینا را استعمال میکنند. با گفته مردم آنهایی که با دست خوردن را عقیب ماندگی میشمارند خطا میکنند، زیرا انسانیت از زمانی آفریده شدنش با دست خورده است و مثل تاجیکان صدها میلیون نفر در سراسر جهان هنوز هم با همین شیوه غذا میخورند. بعضی‌ها در تاجیکستان از استفاده قاشق و کارد و چنگال پرهیز میکنند، زیرا به گفته آنها وقتی با دست میخوری لذت غذا دیگر است. واقعاً با دست خوردن در حقیقت بولازد در صورتی که همون شخص همش گینه شخصی خود را رعایت کند، پیش از آن که خوراک خوردن دستاشو بگیرد تمیز گرداند، انا ناخن‌های خود را همه وقت گرفته. اگر مثال دستی و مثال تازه باشد طبقه جوی استعمال کردن محصولات چی باشد و یگان باکی ندارد. تعدادی از مردم هم در استعمال طعام با دست هیچ بدی را نمیبینند و میگویند جای دست را حتی قاشق طلایی هم نمیگیرد. با فکر من با اهل عائله نشستن در طبق خوردن این نقض از هم با لذت میگذرد. من با فکر من این نسبت من باید با قاعده های گیگینی رعایت نمایم و خوراک رو از با پای خوراک خوری قاشقی که با آنها استعمال نمایم. مثلا چیم با قاشق خوردن با دست مزه‌تر است. با دست کمتر خوراک با لذت‌تر میره. آخه که واسه با گفتنی است که با قاشق آهنی خوریم اگر میگه ضرر داره طبیعی. با قاشق چوبی خوریم اگر وای فایده داره. قاشق قطعی سر نمیکنه. سر نمیشه دادم. دست قطعی به مزه. اولش اوقات میخورید بسم الله الرحمن الرحیم قطعی. میگن که از جهت گیگینی تازه نیست، مثلا میکروب. خای دست میشه تازه کنه میخورید. چی دست چرکین تدیجی وقت نمیخورید. یا اون دست قطعی خوردم. یا اون دست قطعی. حالا خلا جان شما نقل کنید شما از خوردیتون چه خیلی خوراک میخوردین؟ همین دست بالا میکردیم و بسم الله الرحمن الرحیم خوش باشد خیلی کرده میخوریم. پا باشد پا کشک خیلی کرده میخوریم. شکر رو باشد پنجه تر کرده میخوردیم. مزه دست دیگه. مزه دست خوشه مزه ندارد. با وجود این همه تعریف و توصیف دست، طبیبان هیچگاه توصیه نمیدهند که از بحر قاشق و کارد و چنگال بگذرید، زیرا شیوه اجدادی غذا خوردن نیز خطری زیاد دارد، به خصوص خوردن پلو و شکراب و قورتاب بر سر یک دسترخوان و از یک ظرف. در معرکه ها و بیماری‌های اشتراکی گرفتار شویم یا که در معرکه به فکر من با آدم خوراک خوردن لازم است که اون رو میشناسی، اون رو شناسی تو حتما میدونی که وای کسل نیست یا که دستش رو خوش نمیشود، آدمی مثلا گیگین رو به رعایت میکنه یا که تنها خوری خوب است. یک طرف دیگری مسئله باشه در معرکه ها جایی که جای دیگر است که وقتی هنگامی که دستا رو میشویند با یک سچاق همه با یک سچاق دست خود را پاک میکنند و همین سچاق میتواند مرکز جمع‌شوی میکروب ها باشد. ظاهراً استعمال غذا چه با دست و یا با چه دستیاران آهنین در محل و موقع خود درست است. مهم که خود غذا باشد، ولی با گفته مصاحبانی ما قبل از آن که سر دسترخوان بنشینید همین کاری ساده و آسان و مهمی را که میبینید فراموش نکنید، یعنی دستانتان را بشویید و سپس این طبقه پلو در اختیارتان.